بسم الله الرحمن الرحیم. هفته ای که گذشت آمدیم به تعریف برنامه او، محتویات برنامه او رو تشریح کردیم که کدام قسمت شو چی میگن. شکل کنترل بتن گفتیم که اینجا کنترل بتن است، تایتل بار و این قسمت بک اکسس، اینجا هم مینوی فایل بوده و اینجا مینوی ها که با شکل رایبن هستن، اینجا اسکرال بار و این قسمت هم استیز بار که هفته گذشته مفصل هم تشریح شد. بعد آمدیم به یک صفحه جای بیخالی که چطور بیاریم. از طریق نیو یک صفحه جای بیخالی آوردیم و در صفحه جای بیخالی نوشته کردیم چطور نوشته بکنیم. عنوان نوشته کردیم به شکل یک مقاله و عنوان را بین آوردیم و بعد پایینش نوشته و آمدیم بعد نور را سیف کردیم. از طریق کمند سیف در نام برش دادیم و در یک موقعیت جای سیفش کردیم و از طریق کمان سیو است امو فایل خود را به فرمت های دیگه سیو کردیم، مثلا به فرمت ورد 2003 سیو کردیم و همچنان به فرمت پی دی اف گفتیم که آنکه به پی دی اف سیو کنیم. ما مستقیم به تغییرات آورده نمی کنیم و همچنان اگر در هر کامپیوتر دیگه باز کنیم در دیزاین از تقریبا به نام ها زمانی که مونوگراف یا کتاب نشته میکنیم و به مطبعه میدیم برای چاپ همیشه او را پی دی اف میسازیم تا اونجا تغییرات نبیاد. و بالاخره کماند انکریپت پسورد خواندیم که می دانستیم فایل خود را طوری ثبت کنیم که با پسورد ثبت شود که زمانی که باز میکنیم اون پسورد بعد ما بخواهیم کسایی که پسورد یاد نداره پسوردش نفهمه نتونه باز بکنه معلومات مهم خود که در ورد ما نشته کرده باشیم. اسناد محرم خود ما پسورد پروتکت میسازیم از طریق کماند انکریپت پسورد. تا اینجا خامیم میایم به درس امروز. در درس امروز چند کماندی را که میخوانیم از طریق اوپن فایل هایی که در کامپیوتر هست، فایل های ورد که در کامپیوتر است، که کامپیوتر شکل سیو کردیم یا طریق فلاش آوردیم یا دانلود کردیم، اونا رو میتونیم از اینجا باز بکنیم. از طریق کویک اکسس چند کماند های هستن که به شکل کویک یا سریعا ما او را اکسس بکنیم یا به دست بیاریم که اینجا ببینین. از اینجا در قسمت اوپن زمانی که ما میریم تو اوپن ان اگزیستینگ فایل داکومنت، یک داکومنتی که در کامپیوتر هست او را باز بکنیم. داکومنت گفتیم فایل های ورد داکومنت در اینجا در کامپیوتر و بعد اینجا میایم به قسمت کویک اکسس تول بار از کویک اکسس تول بار از کاستومایزبل تول بار دات کانتین ا سیت اف کماند ویچ کان بی کویکلی اکسس. یک سیت از تول بار یک بار از کسی از کماند های هستن که کماند ها را میتونیم خودمو کاستومایز کنیم کدام باشه کدامش نباشه. به خاطر چی است؟ بخاطر از اینکه ما سریعا او را استفاده کرده بکنیم. بعد این کار میکنیم کماند اندو و ریدو داریم در قسمت کویک اکسس تول بار است که ما میتونیم عمل قبلی رو نشان بده یا ریدو و برعکس عمل قبلی که ما در برنامه پنتام خواندیم و پس پس اندو را خواندیم که در اینجا ما همیشه کار میکنیم شرکتش کنترل زد از اندو و کنترل وای هم از ریدو. و بعد میریم به کماند کات که چطور یک فایل انتقال بدیم متن قسمت انتخابی متن پاراگراف چند پاراگراف انتخاب میکنیم کپی بکنیم چطور یک کپی شده بگیریم و جای دیگه پیستش بکنیم. پیست چیزی که قطع کپی کردیم که کلیپ بورد گرفته شده بود پیست بکنیم و پیست بشه هم با شکل های مختلف رو پیست بکنیم با فرمت های دیگه. و بعدی کماند فرمت پرینتر است که از طریق فرمت پرینتر ما میتونیم دیزاین را که کار کردیم او دیزاینش در اینجا پیست بکنیم. البته ما دیزاین نخوندیم، این کماند میمونه با آخر روز بعدی که اینجا ما متن دیزاین میکنیم رنگ بدیم فانت بدیم بازی رو میخوانیم. اما میریم این رو میگذاریم و میریم به کلیپبورد کلیپبورد رو میخوانیم تنها اینی قسمت فرمت پرینتر روز بعد میخوانیم چون ارتباط داره با بودگاه. از طریق کلیپبورد ما میتونیم چندین کاپی داشته باشیم کار میکنیم چطور چندین کاپی داشته باشیم. درست است؟ میریم به قسمت ورد فایل ورد. ببینید اگر ما میخوایم یک صفحه جدید خالی بیاریم میایم به منوی فایل و در اینجا چی میگفتیم نیو دیروز خواندیم و روز گذشته که در داشتیم و بلانک داکومنت میگفتیم. اما اگر از طریق کویک اکسس بیایم ببینیم در چه کویک اکسس اینجا ما نیو داریم یک کلک نه به منوی فایل رفتیم نه به منوی رفتیم به بلانک داکومنت و مستقیم یک صفحه جدید خالی آورد. چیست؟ کویک اکسس. سریعا ما میتونیم کماند ها را اکسس داشته باشیم و در اینجا ببین در اینجا زمان کلیک میکنیم ما میتونیم کاستومایز بکنیم کدام کماند ها باشه نیو باشه تک مارکش هست. اگر بگیم دیگه نباشه تک مارکش رفت میکنیم ببینید از اینجا نشان دیگه نمیده میگیم نیو باشه مثلا میگیم اوپن هم باشه ببینیم اوپن هم آمد
و سیو باشه، ایمیل باشه، کوپن باشه، کدامش باشه، هر کدامش شما خواسته باشه، تکرار نکنیم باشه نباشه. تو از طریق نیم در قسمت کوک اکسس در اینجا ما دو کمند چی داریم؟ اندو و ریدو. اگر ما نشته کنیم اینجا مثلا ولی و بگویم اندو، ببین شارکتش چی هم چی هست در بین قوز کنترل زن اندو. قبل از اندو ببین قبلا عمل قبلی چی بود؟ اون چند حرف آخر نشون نکنیم، پس ریدو پس در عکس هم بود. اگر ما اینجا را پاک بکنیم، ببینیم اینجا را مکمل پاک میکنیم، اینجا نشته کنم ای این حال اگر کنترل زن میکنم اندو چی میشه؟ عمل قبلی ما داره، اینجا چیزی نشته نبود، پس برعکس عمل قبلی ریدو ما. و اگر ما اندو کرده بریم اینجا کلک کلک یا کنترل وای کنترل وای کرده بریم ببین چی میشه. کنترل وای اندو خالی بود برام دبلیو نشسته بود بعد دو وای نشسته بود بعد به شکل اندو و دوباره پس ریدو بکنیم کنترل وای ببینیم برعکس، پس میریم به اون قسمت های بعدی اندو و ریدو را فهمیدین. ان شاء الله اندو و ریدو را بیشتر ما در جریان نوشتن کتابی که ما نوشته میکنیم در آخر و یک شکل مونوگراف که ما نوشته میکنیم و فرمت میکنیم در روزهای آخر در اینجا اینجور رو بسیار کار میکنیم در روزهایی که با دست میخوانیم کار میکنیم شاید اون دو میم میم به کمند اوپن در اینجا از طریق اوپن چی میکنیم؟ در مورد اوپن کلک بکنیم بریم تو اوپن اگزیستینگ داکومنت، داکومنت هایی که در داخل کامپیوتر هستن رو باز میبینیم. در اینجا زمانی که ما اوپن کلک میکنیم قسمت رسنت داکومنت، رسنت داکومنت چی هست؟ رسنت او داکومنت های دی رسنت داکومنت یعنی او داکومنت هایی که اخیرا رویش کار کردیم. این یا که داکومنت هایی که در اینجا هست اخیرا رویش کار کردیم یا بازش کردیم در برنامه ورد، آیا اینا را میخواین؟ از اینجا میتونید شما کلک بکنید او را باز کنید. اما اگر این می داکومنت ها در جایی که سیو است رینیمش کنیم نامش را تغییر بدیم یا از اونجا انتقالش بدیم به جای دیگر، باز اینجا که کلک کنیم اگر فایل پیدا نشد. اما اگر به جای خود باشه مستقیم از اینجا باز کردن میتونیم. خب ما میگیم که ما از کامپیوتر خودمون میخوایم، کامپیوتر را کلک میکنیم و میگیم براوز، اینجا باز شد. در کجاست؟ مثلا ما میگیم مدد مای داکومنت و در اینجا ببینیم به نام افغانستان، اباوت افغانستان، افغانستان مصبه میگم افغانستان، داکومنت به نام افغانستان باز کرد، داکومنت به نام افغانستان بر ما باز کرد. این یک داکومنتی بود که باز سرای قبلی کار کردیم در قسمت های اینجا اینسیم نیو دوباره اون داکومنت اومد و در اینجا میگیم کامپیوتر، عنوان ما چی هست؟ کامپیوتر. یک انتر میکنیم. در اینجا متن خود نشان میکنیم. کامپیوتر چی هست؟ تعریف هر چیزی که شما نشان میکنیم. من میگم مثلا ران قوس باز قوس باز سه. حالا اگر انتر کنیم چی میشه؟ چند پاراگرافی که بخاطر پرکتیس بکنیم برای ما میاره. درست است؟ یک چند پاراگراف مشتاقانه برای پرکتیس. می میره انتخاب میکنیم. اینجا رو نخونیم و روز بعدی میخوایم در بین باشه میگیم اینجا رو چپ راست یا در بین میگیم در بین. و سایزش هم یک کمک زیاد باشه و از اینجا بول باشه. البته با اینجا یک کمی آشنا هستیم به خاطر که در برنامه وودپک کار کردیم. اینجا مثلا در اینجا نشان میکنیم میگیم سافتویر، درست؟ و در اینجا نشان میکنیم کار بکنیم سیستم سافتویر. چی میگم اینجا سافتویر میگم خواهش کنم اینجا. اگر ما بخواییم مثلا در این قسمت اوپن اخ شما فهمیدین که فایل هایی که در داخل کامپیوتر هست رو بتونیم باز بکنیم، حالا اگر ما بخوایم که اینی سافت ویر همراه از اینی پاراگرافش از اینجا انتقالش بدیم به این قسمت آخر ببرمش، اینا چی میکنیم؟ ما اونم قسمت را که میخوایم انتقال بدیم چپ کلیک ماکن رو انتخاب کنیم و بعدن ببین در اینجا کامند کات است. کات اما در کلیپورد هست، کلیپورد ما حافظه که ما چی را کات کپی میکنیم در اینجا به خود میگیرم و بعد در هر جایی که شما پیست میگم میگم انتر انتر در اینجا پیست شد، اینی کماند پیست یا شرکتش کنترل بی. ببینید از اونجا ما او انتقال دادیم به اینجا و ما میگیم که از اینجا شروع تا اینجا سیستم سافتویر هم یک کنترل اکس میکنیم شرکت کد هست. ببینید زمانی که برای کد شما رفتیم در بین قوس سویچ هست کنترل اکس، چی کنترل اکس بکنیم یا چی کد بکنیم و در اینجا چی میکنیم؟ کنترل وی یا پیست. از اونجا چی کردیم؟ انتقال دادیم بر اینجا. یعنی چه زمانی که ما میخواییم یک پاراگراف یک متن از یک جای انتقال بدیم به جای دیگه او را اول کات میکنیم و جای دیگه پس پیست میکنیم. خب اگر ما بخوایم که این قرار متن که ما در اینجا داریم یک کپی از این را داشته باشم، کات نمیکنم، انتقالش نمیدم، اما چیز در اونجا باشم و یک کپیشم به آخر کار دارم چی میکنیم؟ کپی میکنیم. کپی ببینیم چه تغییرات نامد و در هر جایی که شما کلک میکنیم و میگیم به این آخر اینتر میکنیم به اینجا
و در اینجا میگیم پیس شما. پیس شما. بیش شما میتونید را کپی بکنید به یک ورد جدید. این را میتونید کپی کنید به اکسل پیس. این را میتونید کپی کنید به پاورپوینت. در هر برنامه دیگه که خواسته باشید پیدا کنید. حتی میتونید این را پری کپی کنید ببینید. من این سافتویر را میگم سیستم سافتویر را کپی و من به اینجا ببینید به قسمت ای اینجا میگم در این قسمت ای اینجا میگم کنترل وی پیست بین در اینجا پیست. در هر جایی که شما متن نوشته میتونین از یک جای میتونین پیست کنین به جای دیگه. مهم نیست که تنها در این صفحه پیست کنین. در هر جایی که شما خواسته باشین میتونین که پیست بکنین. اینجا شما حرف کاپی و پیست میتونین در هر جایی پیست میتونین. مهم نیست. خب در اینجا ما چه کردیم؟ کاپی کرد. فقط بین کاپی و کات کنیم. کات انتقال میدیم و کپی میکنیم یک عکسش میگیریم یا معمول شکل عکس میگیریم و جای دیگه پیست میکنیم که اون در جایش باشه و پیست هم چیز را که کات کردیم یا کپی کردیم او را چی میکنیم؟ او را در جای کلک کردیم و اونجا میتونیم یک داشته باشیم. خب کپی کات و پیست اما یک چیزی داریم ما. اگر ما روز گذشته ما مونوگراف خواهشتم نمیشون مونوگراف کنم باز بکنم بین در اینجا اینجا ما مونوگراف را که ما نشته کردیم در آخر هر چپتر مونوگراف یا هر فصل مونوگراف یک سمری داره میبینید سمری یا چپتر یعنی خلاصه از این نیست فصل من میخواستم که تنها خلاصه های از این چپتر را از هر چپتر که ما در اینجا دارم یا هر فصلی که داره پنج فصل مونوگراف ما نشته کردیم خلاصه شد میخواییم در یک صفحه داشته باشیم. اینا ما اگر کپی بکنیم باید این را کپی بکنم یک فصل شد خلاصه شد سمری شد برم در اونجا پیس کنم باز بیایم به فصل دومش کپی کنیم باز پیس بکنیم چون یک کپی را ما داشته میدونیم باشه در جایی که چون اگر ما بیایم ببینیم میایم به سمری ببینیم اینجا میایم به قسمت این فصل اول و بعد این فصل اول است و در فصل اول میایم به سمری چپتر سمری اینی را از فصل اول هم میخواییم چپتر سمری داشته باشم درست است؟ اگر ما این را بگویم کپی خب کپی شد این را اگر دومش هم بخواییم ای از کلپور پس میشه او میره کپی میشه چطور بدانیم که ما چندین کپی داشته باشیم چندین کپی را در کلپور داشته باشیم یعنی ما میخوایم که سمری چپتر یک هم در کپی باشه دوم هم در کپی باشه سه هم در کپی باشه چهارم هم پنجم هم بالاخر در هر صفحه که میرفتیم اونجا جداگانه هر کدامش رو پیس کنیم در برنامه های دیگه نمیشن اما در برنامه ورد ما یک کمند داریم به نام کلپ بورد میبینیم اینه هم که اینجا بریم چی هست؟ کلپ بورد اگر من کلپ بورد رو کلک کنم بریم کلپ بورد رو کلک کنم اینه میگیم کلیر چیزهایی که از قبل هست درست هست هر چیز رو که حالا ما میگیم کپی بریم در اینجا اضافه میشه اضافه شد میایم به سمری چپتر یک درست یعنی چپتر دو یا فصل دوم شروع شد اینا اگر ما میایم به سمری یا خلاصه چپتر دوم اینا ما میگیریم میگیم یک کپی ببین اون رو اضافه شد به این شکل میایم به خلاصه چپتر سوم ما 3.4 و 3.5 اینجا ببین خلاصه از اینا میگیریم با این شکل ببینید ما 3 دانه گرفتیم درسته 4 5 6 10 20 دانه هرچن باشه ببینید 3 کپی فعلا داریم اینا رو میخوایم میریم در یک صفحه آخر در هر صفحه که میخوایم پیس بکنیم مثلا در اینجا میخوایم این صفحه میخوایم پیس کنیم اینا رو چی میکنم ببینید اینجا اینجا میخوایم پیس کنیم یک کلک کردم اینا رو میگیم کدامشه اینش پیس این دومشان یا پیس اینی بعدیشان یا پیس هر کدامشان جدا جدا پیس شد اما اگر از این کمان استفاده نکنیم چی میشه بریم به خلاصه چپتر اول او را کپی بکنیم بیاین پس به صفحه فیلن در صفحه چند هستیم صفحه 63 در صفحه 63 پیس کنیم پس بریم به خلاصه صفحه 4 اونجا کپی کنیم باز بیاین پیس بکنیم همین شکل من اینجا به شکل ساده کار میکنیم در چپتر درست است؟ ما میخوایم که یک انتر میکنم مساوی رند قوس باز
123 قوانین ده 123 پاراگراف درسته؟ یا چند سفر یاد سفر اینال بیاریم ما چی میخواییم در اینجا فعل الماده صفحه چند هستیم؟ در صفحه 10 یک کنتر رو انتر میکنیم که به صفحه برداریم در صفحه 11 ما میخواییم که چی را داشته باشم ببینیم یک کپی از این عنوان خود کامپیوتر داشته باشم یک کپی از سافتویر را داشته باشم و یک کپی از سیستم سافتویر باید خطش داشته باشم ایناله اگر از کپی بخواییم چی میتونیم؟ یک راهی که ما داریم تنها از طریق کپی باید چی کنیم؟ من اون قسمت را که میخواییم مثلا از اینجا تا کامپیوتر را کپی کنیم بریم به صفحه 11 رفتیم به صفحه 11 ببینیم صفحه 11 در اینجا کلک کنیم و در اینجا پیستش کنیم از بیایم باز به صفحه اول باز متن دوم خود را کپی کنیم باز بریم به صفحه 11 و یا پیستش کنیم اما از طریق کلیپبورد چی میتونیم؟ کلیپبورد را باز میکنم که در کلیر میکنیم چیزی که در کلیپبورد است کجا را میخواییم؟ کار کامپیوتر و اینی را با این سافتویر با این قسمتش میگیم کپی و میایم میگیم که این سیستم سافتویر را با این خطش و کپی و بعدا میخوام که اینی پاراگراف هم تا این قسمتش این قسمتش و کپی شد چندین کپی این هم میایم بس آخر در هر یک بیتر کلک ولی میخوام اینیش بیسیار یک انتر اینیش بیسیار اگه انتر در این انتر پایین میکنیم اینش ببینیم چندین کپی میتونیم که داشته باشه از طریق کمانده کلیپبورد شما میتونید از اینجا هر کلیپبورد را که خواسته باشین جدا پیس بکنین یا دیلیت بکنین و همچنین یک کماند دیگه هم هست که مثلا ما اینجا پیس آل داریم یک کلک تماش پر سر هم پیس شد و در این کلیپبورد که ما هر قدر چیزایی که داریم پشت سر هم کلش پیس شد و کماند چی؟ پیس آل با دیلیت در با بینی پیس یا رویش کلک کنیم یک دانش پیس میشه میار کدومش کلک کنیم و اینجا اگر دیلیت کنیم یک دانش دیلیت میشه اگر بگیم کلیر آل تمام کلیپبورد گاله و آل در حافظه کلیپبورد چیز کپی یا کت شده نیست تا اینجا آمدیم با کدام کماند ها با کماند های اوپن خواندیم که یک فایلش تو باز بکنیم بعدن کویک اکسس در اینجا در کویک اکسس اندو و ریدو هم داشتیم کات کردیم کپی کردیم و پیست کردیم اما در قسمت پیست شما ببینید یک دونجا یک علامک هست در بین علامک هم کلک کنیم چی داریم پیست سپیشل ببینید فعلا پیست هم غیر فعال است پیست سپیشل هم چرا کلیپ بورد هم کلک کردیم چیز کپی نداریم که پیست فعال باشه که پیستش کنه اگر ما یک چیز رو کپی کنیم ببینیم پیست فعال میشه ببینید شما هم یه علامه پیست خیره است فعال غیر فعال است میگیم کپی فعال شد چون حالا یک چیز در کلیپ بورد هست که پیست شد و آل زمانی که مثلا ما این کامپیوتر رو میخوایم کپی بکنیم اما اگر در هر جای دیگه مثلا میام در این صفحه بعدی در عنوان از این صفحه میره پیست میکنم اما اگر ما این مستقیم پیست کنیم چی میشه؟ این چیزی که هست ما نمیخوایم که این چیز پیست شده به یک فرمت دیگه پیست شده پس در اینجا ببینید در هر جایی که شما میخواییم بگیم پیست نمیکنم پیست اسپیشل به شکل خاص میخواییم پیست کنم ببینید خاص چرا خاص زمانی که میگیم پیست اسپیشل اینجا چی میشه؟ به شکل های مختلف میگه چرا خواهیم میخواییم پیست کنم unformatted encoded text unformatted text بدون دیزاین پیستش کنم از اینجا کامپیوتر با اون دیزاین که بولد کرده بودیم سایزش را زیاد کنیم اینجا چی پیست شد؟ به شکل ساده میگیم نه یک اندو میکنیم چه تو پیستش بکنیم؟ میگیم پیست سپیشل میگیم پیست سپیشل به شکل این در اینجا مثلا نامه میگیم به شکل پکچر پیستش کن به شکل تصویر پیستش کن اوکی پیست میشه این چیز پیست شد فرق میکنه؟ نه از رویت اما زمانی که رویش کلک کنیم فرق میکنه این حالو ببینیم روی از این ما چیز نشته نمیکنیم این به شکل تصویر شد این حال ما میتونیم از اینجا این به یه شکل چرخش رو ببینیم چرخش داده میتونیم و یا ما زمانی که پکچر رو میخوانیم باز اینجا به این فرمت رو از اینجا یک فرمت برش بدیم میبینیم از این فرمت ها استفاده بکنیم
هر فرمت رو که شما خواسته باشین انتر فرمت ببین انتر فرمت هر فرمت رو که شما خواسته باشین در اینجا از این فرمت ها ما زیاد داریم، یکی از این فرمت ها رو ما انتخاب میکنیم و میتونیم که به عنوان که ساده بود این فرمت رو برش دادیم و بردر هم مثلا ما میخواییم که بدش یک کمه که خواهد باشیم یک فرمت برش دادیم. چرا این فرمت داده تانستیم؟ با خاطر که از طریق پیس پیشل ایره به شکل پکچر پیس کردیم. در پیس پیشل چی هست؟ چیزی را که شما از هر جای کپی میکنید و ایجا میگیم پیس پیشل با این فرمت هایی که شما در اینجا میبینید با این فرمت های مختلف شما پیس میکنید. این فرمت های مختلف زیاد هستن و پیس لینک هم در اینجا داریم. این فرمت های زیادی که هستن تمام فرمت های دیگر هم شما یک ان فرمت را و پیچر خود در برنامه اکسل با تمام جزئیات و کمانت های زیاد زیاد دیگه که هستن اینجا میخواییم رو خود که جزئیات میشه. درست است؟ پیس میشه رو شما خواهیم که اما همیشه دارم ما میداریم به فرمت دیگه در اینجا پیس بکنیم و اما پیس چیزی که هست همین چیز در اینجا پیس میکنم. مثلا اگه متن دیزاین دارم میگیریم میگیم بدون دیزاین میخواییم به اینجا پیس هم میگن ان فرمت تکس که پیس میشن با پیسش میکنیم یا میخواین عنوان رو با شکل پکچر در اینجا فرمت میدین کاپیش کنین اینجا پیسش بکنین و با شکل تصویر در اینجا میتونیم که ایره فرمت بدیم که کج هست ایره ما خود ما کج ساختیم که حالا شما نگوییم که چرا کج شده ایره خود ما کج ساختیم. تا اینجا انشاءالله فهمیده شد؟